توی این ویدیو متوجه میشیم که فایل مناسب برای چاپ لیبل UVDTF چه خصوصیاتی داره. اول اینکه مد رنگی فایل باید CMYK باشه و فرمتی که داره PNG. دو، در ابعاد طرحتون محدودیتی وجود نداره، اما بهتره کمتر و کوچیکتر از 1 سانتی متر نباشه. ضمناً حداقل چاپ ما 20 سانتی متر در عرض 60 سانتی متر هستش. 3، برای اینکه طرحتون رو راحت بتونید نصب کنید و بچسبونید، بهتره که از خطوط و کلمات خیلی ریز استفاده نکنید و ترجیحاً عناصر تشکیل دهنده طرحتون به همدیگه متصل باشن. 4، سایز کاراتون باید طوری باشه که در عرض 59 فیکس بشه و فضای اضافی نداشته باشه. از نظر ما حداقل فاصله 4 میلیمتر هستش. اگه طرحتون بارکد و QR کد هست، حداقل ابعاد برای این طرح‌ها 2x2 و این طرح‌ها به صورت تک رنگ به چاپ میرسن. 6، اگر قراره چاپ گلد یا سیلور انجام بدید، فونت مورد استفاده توی طرحتون حتما باید بولد باشه و از خطوط و نوشته‌های ریز استفاده نکنید. 7، بهتره که لیبل نوشیدنی‌های غیر مجاز و برندهای معتبر و معروف رو نفرستیم، چون ما از چاپ اونا منظوریم. و در آخر بهتره که قبل از نهایی کردن فایل‌های گلد با کارشناسای ما مشورت کنید که نتیجه بهتری به دست بیارید.